خب درود هموطنان عزیز برادران، امیدوارم که یک شما خوب صحت سلامت باشین. منظرت کمتر خندر کردگی است با درو گشته است. منه که به هر حال خواستیم این نوا را بکنیم. یک جوان تاجیک صنعتکار که پرچم تاجیکستان در کشورهای هند بلند برداشتگی و معرفی کردگی جوان امروز گوییم که متهم به جنگ های اوکراین، یعنی بازم تروریست اکستریمیست گفته بگیم که گفته اعلان کرده است و او جوان بگیم در راز داده. جوان یوش است. واقعا بگیم من اسنادها بسیار دارم درباره حالتهای او جوان، همچه انسان، همچه یک جوانی صنعت دوست، صنعتکار. من بسیار اسنادها دارم که یعنی کی او جوان به این روزا آورد رساند و به نزدیکی خطا نکنم یک ماه پیش پدرش از دنیا گذشت. یک ماه شد. به همراه او جوان همچون سیاسی نیو، همچون بگیم منم یک جوانی صنعتکار که صنعت دوست، مدنیت، فرهنگ دوست می‌دارم و در این باره بگیم که بسیار شوق هوس داشتم، صحبت می‌کردیم. متاسفانه نقش‌های فرهنگی، صنعتی با برادر یک چند باره من یک چند چیزهای صنعتی، فرهنگی را پیشنهادم کرده بودم. من بسیار عذاب کشید و جوان، بسیار عذاب کشید، بسیار در پستی ها زد، در کوچه ها موند، در بیرن ها موند. من بسیار عذاب بودم موند. واقعا تا قدر امکان ما همه وقت و جوان بیرن از سیاست، همچون بگیم یک صنعتکار که هم خیلی عذاب بود زده استوده است، بگیم دست کمک خدمت بسیار میرساندم و همه اسناد فکتاش هم دارم در دستم. زمان جوان در کوچه موند، دیگه نه نان داره، نه چیز داره، نه جا داره. بسیار بگیم حالتی وزمینده زد. با ترکیه روان کردم، یعنی تیکت گرفتم ترکیه بردمش. گفتم که در ترکیه شاید کار کنی، روسیه دکومنت عذاب میته، غم میته نیره. بیا دودر گفتم رو در ترکیه کار که. گفت اکا ما اوجا را نمیدونم چی خیل کنم. من گفتم پیش یگان آدم برم سیاسی باشه، یگان چی باشه ما در مشکلی میشه و اکا من نمیخوام سیاسی را. گفتم نه اوجا همون میره، همون خیلی جا هست، همون تاجیکای کار میکردگی ها هست، بیرن از سیاست ها هستن، انسان هایی که پای زندگیشون هستن، دوست رفیقا هم هستن. و جوان روان کردم در ترکیه، جای کار، جای زندگی و بگیم یا مولت زندگی هم کرد. بعد از یک نقشه فرهنگی سیاسی گرفتیم خطی جوان. گفتم در تاجیکستان یعنی یک کمانده فرهنگی ساز، مثال توی، مرکه ها و غیره چیزها، همونجا نان تیاوی. و برای کار من تصمیم گرفتم برای اینا یک مبلغ جدا کنم از حساب خودم تا که اینا همو اسباب ها را خرن، اسباب های لازمی صنعتی، و بگیم که همو در ساحه صنعت زندگیشون برن. یک کامera، یک
چیز منواختگی ارتیستا یک کامپیوتر من از حساب خودم گفتم میکنم شما جوانای صنعت تنها هم فرهنگ تاجیکستان رو بقپین بردارین خلاص دیگر چیزی در کار نیست. متاسفانه در بین اکای ما خدا رحمتی بسیار کسل ها شد، مبلغ ها بسیار صرف شد و این وعده را کردن نتونستم و این جوان رفت تاجیکستان. ما گفتم رو تاجیکستان ما همون مسئله ها را میبینیم و زندگی تا میکنیم. یک استودیا میکشویم گفتم کار کنین، سرود نویسین، معنی داشته باشه، منطق داشته باشه، نه اینکه سه بلارزان برگش بریزه. یعنی همین چیزای خوب بنویسین و یک برای مدنیتی تاجیک ما در کار شود. و این جوان گویم که تاجیکستان رفت، در بین اکای ما کسل شد، ما مبلغ ما صرف کردم. واقعا بگیم که یعنی همین کار کردن نتونستم در تاجیکستان موند. در تاجیکستان موند و در تاجیکستان در همون پنجکن در همون دست خیتایی ها در زواد تیلا کار درآمد. در زواد تیلا کار درآمد و آیله‌دار شد در تاجیکستان. خیلی هرچی دستگیری میکردیم از دستمون میومد پدشکش میکردیم برچکه که تو که همون برای زندگیش، نه برای سیاست، نه از چیز. و امنیت بالای سری بسیار ظلم میکرد و همون امنیت همون آدم صورتاش، فامیلیاش، نامش، زندگیش یا پتسنای همش در دستم دارم که ایرا چی ظلم ها میکرد، چی SMS ها میکرد، همه SMS هاش دارم در دستم. این جوان در حالت کارش مجبور میکرد که در وصف امام علی چی بنویسه. یعنی این حالت قریب که همه صنعتکارای تاجیک داره این حالت. اینا مجبور میکرد بنویسه و همه SMS در ما هست. من در روان میکردم اکا ببین چیکار کنم. ما از ما میپرسید اکا چیکار کنم. ما بنویسم یک طرفی تاجیک مرا بعد میبینه، نه نویسم ایو مرا عذاب دادستان. کار کنی نمیموندن همو جوانا. در جای کار از لپوتکا در دستش تازه کرده استوده است، زنگ میزد یا SMS میکرد، دست روش تا نیم ساعت وقت در وصف جناب ستاتیا بنویس. کی جوان که بگیم کم بغلن، بسیار کم بغلن، خونهشون یک خونه پسته که همین خیلی بگیم غریبی، اویلوشون کم بغل، نه که شوق و ذوق همین جوان همین را خواننده به صنعت آورده. یکی از دوستداری صنعت این گشنمون تشنمون گفت خوند همون صنعتکار شد. اما در صنعت ایرا سرکدگی انسان ها همش همون نوشتگی و کاغذ و دل دکمنت در ما هست، همش ات ایدا از ا تا یش. و در این مسئله آخران بار من قطعی جز کم صحبت کردم. تمام عکس نوار همه چی در ما هست. من در روان کدگی است. هر روز زندگیش به ما میگفت که کدام حالت در زدگی است. ما میگفت که ترا رنگ اکای خودم باورد میکنم. برن از سیاست. من نمیخوام در سیاست باشم. نیکی رحمانوف اینو را امنیت رحمانوف ولی من میمونم. همین چیزو را ما عکسوشا عکسیونمو کوراتری امنیتی که ایو را مجبور میکنه یا پتسنای انا در فیسبوک چی نام قطعی میگرده، در کجا چی نام داره، صورتاش همش میمونم. من سبب این چیزو را نمیموندگیم این چیزام که همین جوان دا ظلم نشوه، همین اکتیورو دا ظلم نشوه، ارتیستو دا ظلم نشوه. هر یک ارتیستی رقاصایی که ارتیست صنعتکاری که زیدی ما میبرویم می نویسن کوراتراش صورتاش دارم از امنیت کی یورا کوری رو ود میکنه، کی یورا مجبور میکنه که بنویسه. یعنی همین کارو را بکنه کی یورا مجبور میکنه. هر یک تشه من دا روان کردگی هستن دارم، هر یک تشه. خلاص جوانا کارکنی نموندن، در جای کارش زنگ میزدن کار کردن نمیموندن. بنویس استاتیا را بنویس. این میگفت که من استاتیا نویسم، ناچلنیک یا که رهبر کارگرا میدیدن مرا میگفتن تلفن بازی کردستی. من میفهموندم بودا که من در کار هستم، من تلفن بازی میگن مرا ای کار سر میکنن، اویلکوم کم میکنن. میگفت که ما دا فرق نداره از پلاژنی تو دا سیاست، یعنی که وطن مهم است یا که اویلیک.
اسمسوش هست مانده همین گپورا اسمسوش هست. خلاص این جوان مجبور میشید که در وصف امام علی شعر سرود و احسنگویی و غیره ها بنویسد. همه همینا را به ما روان میکرد. چی نوشت، کی نوشت، چی خیلی نوشت، پیش از چوب کردنش ما در روان میکرد. و ما میگفتم برادرم همین مهم همین است که در همین سلامتی خود در عائله ضرر نباشه. بسیار غریب بودن. آتش کسل شد، دارو خریده داده نتونست با آتش، دارو که آتش بگیم تبابت کنه. آتش از کسلی مرد. عائلهشون عائله غریب در پنجکنت است. این جوان از پنجکنت است، یک جوانی بگیم. خلاص در همین روز آوردن، در جای آوردن که بعد از او گفت روزی که اکا من ایجا را ترک میکنم میرم روسیه، چیزی شوه نشوه که ایجا من نشیده ایستاده است. روسیه آمد، در روسیه هم همون تلفن کرده، در تلفنش نوشته اسمس همون کرات رام بچه‌ای که در امنیت کار میکنه یا پاتسا نیو صورتش هم دست ما گفتم یفتم هم شرایی کردن بچه‌ها را گفتم روان کردن یا پاتسا نه کروچی ایرا فقط ظلم میکرد در بولوش، ظلم میکرد که تو کی بگیم همین اگر که جنگ هم رفته باشه دیگر واریانت نموندیده، زندگی کردند اینمی جوان ده دیگر واریانت نموند. حق زندگیشه امنیت رحمانوف ازی گرفت. زن گرفت گودک داره، یک گودک داره. زن گودک پرتافت اومد روسیه. دیگه جای کار نیست، انسانی فرهنگی صنعتی کار نیست. در هندوستان ها رفته نامی تاجیک فرهنگ و مدنیت تاجیکی را نشان دادگی عنوان ها گرفته اومدگی جوان است با همین یاشیش. بسیار شوق هوس صنعت فرهنگ مدنیت همین تاجیک دوست می داشتگی جوان است. ایرا سرکردگی آدم هم که از دنغره اومد در همون جایی که کار میکرد در همون تئاتری که اومدن ایرا سر کردن او را هم عکس نوار صورت گپوش زپیسوش بسیار چیزاش در ما هست آوردن در جای جیانای خودشون هم موندن یا را سر کردن یا را که همون اویلیکو اولادی خود مونده برواده یا دا نرود. خلاص همین روز همین احوال دا آورد که یک جوان تاجیک بگیم که یک انسان فرهنگ دوست مدنیت دوست که میتونست که مدنیت و فرهنگ تاجیک در جامعه نشان بده و فخر تاجیکستانی باشه. تا این همین روز آوردن که این جوان چیکار کرد بگیم که یعنی دست به جنایت زد از مجبوری دیگر خفا و وطن ایرا گویم امنیتی وطن به نام امنیتی تاجیکستان ایرا چیکار میکنه ایرا اذیت میته غم میته عذاب میته شکنجه میکنه شو تلفن میکنه میخیزونه از خوبش دوای در حق جناب ستاتیا بنویس. این همه احوال داورد که یک جوانی مدنی فرهنگی مجبور شود دست یراق بگیره با مردنش روزی شود. آخران بار گریه کرد ماده تلفن کرد همراه هم گپ زد بسیار نوارو روان کرد. نوارو روان نکردگیش بجا کردگیش هم در روان کرد. ما دارم اسمس را دارم. آخران بار تلفن کرد پدرش مرد روزی پدرش مرد گریه کرد مانده گفت که هم خیلی دیگه ما یگان مالو چی بمرم همون خوب است گفت ما خسته شدم از زندگی از این امنیت تاجیکستان از این وطنم گفت ما خسته شدم از وطن از سیاست وطن خسته شدم فقط ظلم بالای صنعتکار و اکتیور ظلم. زنده باشین دوستای عزیزم. ولی با نوار پرشه با اسمسش با همه چیزش من میبرارم که تو که حقیقت بدونین که کی مجبور کرد که یک صنعتکار یک جوان بخیزه با جنگ بروه. میدانه نمیره کدام روز دایر آوردن چه خیل امنیت دولین آورد بالای سری جوان که همی کرده دست بزنه. سلامت باشه پدیلی تشکنین من ایشالا همش هم میبرارم. امام علی خائن ملت است باور کنه نه اینکه دوستی ملت. سوریه دم همه را کو مجبور کرد دیندارا و نمازخونا بگریزن بروند در سوریه یراق بگیرن در دستشون
ҷавонҳои оддӣ